خب امروز یه دونه مکبوک پرو 2017 تاچ بار هست اینجا با مشکل شایع و همیشگی که خیلی هم اتفاق میفته بکلایتش. یعنی زمانی که مکبوک رو باز میکنی تا وسط ها تصویر اوکیه، از یه حدی بیشتر باز میشه بکلایت میره، تصویر سیاه میشه. و اینا دوتا کابل دارن بهشون میگن کابل فلکس گیت. این دوتا کابل های بکلایتش هستن که از اون پشت میان روی بورد دیسپلی نصب میشن و کارشون انتقال دیتای بکلایت. این که بکلایت از بورد به دیسپلی با این دوتا کابلی که دو طرف دیسپلی کابل اصلی قرار داره انتقال پیدا میکنه. و چون جای اینا یه ذره بد هست، پشت بورد نصب میشه. الان همه رو باز میکنیم با هم دیگه میبینیم، ولی به علت محل قرارگیریشون که جای بدی هست، توی مرور زمان وقتی که زیاد استفاده میشه مکبوک زیاد درش باز و بسته میشه، این کابل ترک میخوره یا از یه سمت پاره میشه و تا یه حدی که دستگاه باز میشه تصویر میره. اولین کار اینه که ما دیسپلی رو میاریم بیرون. ببینید این بورد دیسپلی ما هست و این هم دوتا فلکس گیت های ما که از پشت از توی دیسپلی میاد وصل میشه به این بورد و اینجا هم تصویر و دیتا با این کابل به بورد و برعکس انتقال داده میشه. چجوری دیسپلی رو میاریم بیرون؟ روشی که من دیسپلی رو میارم بیرون اینه که اینو میذارم لبه میز صورت 90 درجه، این شکلی میذارمش لبه میز، پیچاشو باز میکنم، دیسپلی رو راحت میارم سیلا. اینو ما اگه بخوایم اول یه تستش هم بکنیم، خب میبینید تصویر هست. زمانی که ببینید تا اینجا باز میکنید تصویر میره. اول باتری رو باز میکنم، این از باتری و این کابل ها رو جدا میکنم. خب داشتم بهتون میگفتم که اول این دوتا پیچ کوچیک رو باز میکنیم، میذارم همه رو اینجا. چون که این سمت و این از این لپتاپ رو میذارید لبه میز این شکلی. بعد این سه تا پیچ این ور، سه تا میگیم یعنی 6 تا پیچ لولا رو باز میکنید. بعد دیسپلی این شکلی میاد بیرون. خب ما با دیسپلی کار پس این استاک رو میزنیم اون طرف، ولی باش نداریم فعلا. من اینجا این سیلیکون ها میذارم، دو طرفش رو با چسب میبندم، یه طرفش هم بستیم فقط این ثابت بمونه. خب این تا اینجای کار. چسب کاغذی رو من زیاد استفاده میکنم که خوبیشون اینه که جاشون نمیمونه. این لولا رو من برگردونم که بتونم کارم رو درست انجام بدم. دوتا فلکس گیت ما الان هم میچسبونمش
بریم روی میکروسکوپ. این قسمت از این و ببینم اون یکی چه خبره. این طرف هم دقیقا اینجاش کات خورد. خب بریم با هم دیگه جفت اینا رو تعمیر کنیم، تعویض کنیم و یه کابل جدید. از اینجا این کابل با کات میشه. خب حالا کاری که میکنم اینه که اینجا ببین این فلکس گیت منه، یه دور اینو قلع میزنم این شکلی، اینو نگه میبرم اینجا نیست، این شکلی میترمز بکنم. خب این یه دورات به این من قلب بزنم که این ثابت باشه. من چجوری قلب میزنم؟ این شکلی خیلی کم. این بگیست لایه نازک فقط من به این قلب زنم. حالا این طرف کابل هم میارم. این در حالت نرمال این از این پشت به این میرسه دیگه به اینجا. بذارم این مثلا شما کات بزنم، یعنی این میاد اینجوری اینجا قرار میشه ادامهش، این ببین رو به این طرف. حالا کاری که من میکنم من اینو این شکلی رو این لحیم میکنم از این طرف. چجوری؟ این که اول اینجا رو همون کاری که روی قبلی انجام دادم روی این انجام میدم، از این طرف کاملا اینو میتراشم و با سر هویه ببین اینجا یه ذره اینجوری، بعد قشنگ میکشم رو با پایین. نیازی به قلع زیاد اصلا نداره، واسه اینجوری تمیزش هم میکنم. خب حالا به این یه ذره فلاکس میزنم به این صورت، اینو میارم بالا. ببین این اگه قرار بود این شکلی بیاد روی اینجا قرار بگیرم، این شکلی میذارم روش. آها اینجا سایه هاشون معلومه. این پایه ها اول این سر و تا ببین اینجوری خالی میکنم،
اینو حالا ببینیم تست کنیم ببینیم کار به کجا رسید. یه دونه از سمت چپیه رو یه ذره بهش شک دارم، یعنی باید دوباره عوض کنم، ولی سمت راستیه سالم بود. این از چسبا رو اول من باز کنم خیلی آروم. همونجوری که بهتون گفتم اینو میذاریم لبه میز و دیسپلی رو، صفحه نمایش رو این شکلی میذارید این تو، پایه رو خم میکنید. این مشکلش برطرف شد. قبلا تا اینجا که باز میکردی قطع میشد، یعنی تقریبا تا وسط دیگه، ولی الان بکلایت درستی داره کار میکنه. دستگاهم بذار یه بار بیاد بالا. اینم هست. بریم که پیچ های پشتش هم ببندیم و که دو طرف رو فشار میدیم، بعد اینجا چفت میشه. دو تا پیچ داریم این بالا، این طرف هم همینطور. و تمام. لایک کنید، کامنت کنید، سابسکرایب کنید، حتما زنگوله رو بزنید، چون که ویدیوهای لایو داریم بعضی وقتا. اگه زنگوله رو بزنید واسهتون نوتیفیکیشن میاد و میتونیم تعمیرات لایو رو با هم دیگه داشته باشیم. و همین، تا ویدیوهای بعد.